اکمال دینه. اکملت لکم دینکم. دین بی علی ابن ابی طالب دین ناقصه. همینی که خود امیرالمومنین در اولین سخنرانی اول ریاست ظاهریشون که مردم باشون بیعت کردن یه سخنرانی دارن، اونجا فرمودن همین جوری که خدا توحید را قبول نداره بدون نبوت. یک کسی بگه خدایا من تو رو قبول دارم اما پیغمبر رو قبول ندارم، خدا میگه من نمیخوام اینو. همین جوری که خدا توحید را قبول نداره بدون نبوت، کذالک توحید و نبوت رو بدون ولایت قبول نداره. یعنی همینجور که یکی تنها توحید نیست نبوت هم باشه، دوتا تنها نیست ولایت هم باشه. وقت اینا عبارت اینا گذشته از اون روایات خاصه‌ای که در الیوم اکملت که متواتره. فکر میکنم مرحوم آیت الله عظمای بروجردی در این اول جامع احادیث شیعه یه مقدماتی دارن. یه مقدمه ای هست شاید حدود 100 تا روایت از عامه و خاصه نقل راجع به همین مطلب اکملت لکم دینکم. فکر میکنم 100 تا یا بیش از 100 تا روایت تو اول جامع احادیث شیعه.